بسکتبال قد رو بلند میکنه، بدنسازی قد رو میسوزونه، هوازی باعث چربی سوزی میشه، میرم میدوام که لاغر کنم. امروز میخوام راجع به 4 تا باور غلط براتون صحبت بکنم و توی ویدیوهای آینده هم راجع به باورهای غلط بیشتری صحبت میکنیم و میگیم که حالا درستش چیه. سلام، من عباس ملکزاده، اینجا ایستگاه فیتنس. بچه‌ها ببینید یه سری باورا وجود داره که اینا جا افتادن، یعنی اصلا دیگه تو مغز طرف رفته درم نمیاد. و یه عمده مشکلی که ما مربی‌ها داریم با مراجعا اینه که اینا از قبل یه سری باورهای غلط دارن که باعث شده مغزشون قفل باشه و ما نتونیم بهشون اطلاعاتو بدیم. دقیقا مثل همون صحبتایی که توی اخلاق حرفه‌ای و بحث‌های همکاری کردن با مربی‌ها گفتم که شما بایستی حرف شنوی داشته باشین، اطلاعات خودتون رو کنار بذارین. حالا چند موردش رو می‌خوایم اینجا ببینیم که چیا هستن. خب اینو شنیدین که مثلا خیلی خاله و عمه و دایی و فلان اینا میگن که بچه‌مون رو بذاریم بسکتبال قدش بلند بشه، یا مثلا نه نذار بچه بره بدنسازی قدش میسوزه. حالا قدش میسوزه من نمیدونم کبریت میسوزه چجوری قدش میسوزه. حالا مثلا لااقل بگو قدش رشد نمیکنه، یه چیز درستی بگو. برات آرزوی سلامتی میکنم که زنده بمونی. اگر میبینید تو تیمای بسکتبالیستای رد بالا قدای بلندی دارن، دلیلش این نیست که اینا بسکتبال بازی کردن که قدشون بلند شده. اینا به واسطه قد بلندشون تو بسکتبال موفق شدن، یعنی به واسطه فیزیکشون توی اون رشته به این موفقیت بالا دست پیدا کردن. پس شما میگی که بسکتبال قد بلند نمیکنه. من دارم میگم که متغیرها و مؤلفه‌های محیط اطراف در مورد یه عامل ژنتیکی که قد هست اثر کمی دارن، نه که اثر ندارن. یعنی آقا طرف مثلا بدون بسکتبالش قرار بوده بشه 193 سانت، حالا یه عمری هم بسکتبال کار کرده شده 194 سانت و نیم. یعنی این عامل قد بلندیش نبوده، مهمترین فاکتور توی این زمینه ژنتیکش بوده. اصلا یه سری محاسباتی هست که میاد میگه که آقا قد پدره انقدر، قد مادره انقدر، قد فرزند پسر یه چیزی بین این حدود میشه. یعنی عامل ژنتیکی رو شما نمیتونی نادیده بگیری، قوی ترین عامله. حالا کاری که ورزش میکنه میتونه توی بچه‌هایی که تو سن رشد هستن سطح هورمون رشد و منظم ترشحاتش رو نگه داره و بالا ببره. و خود این سطح خوبی که از هورمون رشد ایجاد میشه، از گروه هورمون GH ایجاد میشه، اختلالات رشد رو، یعنی احتمال این که این بخواد به رشد خودش نرسه رو کاهش میده، نه اینکه از اون چیزی که حد ژنتیکش بوده فراتر بره. یعنی آقا یه بچه‌ای بوده این به هر دلیلی اختلالات هورمونی داشته، هورمون GH تو بدنش خوب ترشح نمی‌شده، به واسطه ورزش سطح ترشح این هورمون بهبود پیدا کرده ترشحش، و اگر رشد بهتری داشته فقط به اون رشدی که قرار بوده برسه رسیده، از اون رد نشده. بسکتبال قد بلند نمی‌کنه، قد بلنده بسکتبالیست خوبی میشه. بدنسازی قد رو نمیسوزونه، قد کوتاه زود بدنش پر میشه و آماده یه مستعد بدنسازیه. پس اینا تأثیر ندارن. چرا؟ گفتم تأثیرشون کمه. مثلا راجع به بدنسازی، آقای ملکزاده من بچه‌مو میذارم 13 سالگی بدنسازی، تو گفتی که قدش نمیسوزه. ببینید توی سن رشد یک سری محدودیت هایی داره، نه ممنوعیت. بدنسازی یه لغتیه که خیلی گسترده است. شما وقتی بچه تو از کوچیکی میذاری ژیمناستیک، داره بدنسازی کار میکنه. یعنی ژیمناستیک هم در راستای بدن ساختنه، بدنسازیه، اما حالا به یه شکل رشته دیگه ایه. اون چیزی که از بدنسازی به صورت کلیشه‌ای توی ذهن شماست اینه که
کار کردن با وزنه‌های سنگین، کاری که پرورش اندامکارا انجام میدن. ببینید این باعث محدودیت میشه. مثلا من به بچه‌ای که تو سن رشده نمیام حرکاتی بدم که به صفحات رشدش بخواد آسیب بزنه یا حتی احتمال آسیب داشته باشه. خب اینا رو تو برنامهش حذف میکنیم و حرکاتی رو میدیم که این مشکل رو نداشته باشن. پس میتونه بدنسازی کار کنه اما با محدودیت. چطور یه قهرمان المپیک رشته کشتی از 9 سالگی مثلا کار کرده، از 9 سالگی تا اون روزی که قهرمان شده قد نکشیده؟ چرا کشیده؟ بدنسازی کار نکرده؟ سخت ترین بدنسازی ها رشته کشتی داره، کار کرده. اما چیزی که در واقع توجه باید داشته باشن بهش مربیان اینه که به صفحات رشد آسیب نزنیم. باور غلط دیگه اینه که هوازی باعث چربی سوزی میشه. آقا من رفتم چند روزه دارم پیاده روی میکنم، صبح میرم میدونم این شکمم آب نمیشه. این شکمت نبایدم آب بشه وقتی که داری میری هی همجوری بی حساب کتاب میخوری و رژیم غذایی نداری. کاری که هوازی میکنه کالری سوزیه، نه چربی سوزی. این کالری سوزی میتونه منتهی به چربی سوزی بشه، میتونه منتهی به چربی سوزی نشه. آقا چطور میتونه منتهی به چربی سوزی نشه؟ وقتی که شما ذخایر گلیکوژنی تو داری لب تا لب پر میکنی و تا خرخره کربوهیدرات میخوری، خب نبایستم چربی وارد جریان و مدار مصرف بشه. یعنی ما یه انرژی ورودی داریم، یه انرژی خروجی داریم، یه کالری ورودی داریم، یه کالری ازمون دفع میشه. این هوازیه این کالری که میره بیرون رو بیشتر میکنه. وقتی این کالری که وارد میشه بیشتر باشه، کسر کالری ایجاد نمیشه که بخواد شما لاغر بشی. کسر کالری مهمه ایجاد بشه، چه با این هوازی چه بدون این هوازی. عصبیم. اون چیزی که مزیت هوازی در وهله اول بهترین تمرین برای قلب و عروق و سیستم گردش خون شماست، در جهت لاغری کمک کننده به کالری سوزی بیشتر و تسریع روند چربی سوزیه. یعنی شما کسر کالریه رو داری، رژیمه رو اوکی کردی، حساب کتاب ردیف، حالا هوازی کار میکنی، یه مقدار سرعت میدی به این روند چربی سوزی، چون الان دیگه چربی وارد مدار مصرف شده. پس هوازی لاغر نمیکنه به تنهایی. بی خودی خودتون رو اذیت نکنین. طرفو 6 ماه دارم میبینم تو پارک میبینم بازم چاق‌تر شده. چرا؟ چون بستنی روزانه‌اش نباید قطع بشه. باور غلط دیگه که میشه باور غلط سوم اینه که چربی سوزی موضعی داریم. آقا بیای به من یه برنامه بده من فقط این پهلوام آب بشه. No God! نمیشه که. یعنی تو میخوای پهلوات آب بشه بعد شکمت آب نشه، مثلا صورتت هم تکون نخوره. ببینید فرایند چربی سوزی به صورت موضعی نیست. چرا؟ ما یه سری کارهایی میتونیم بکنیم که جریان خون رو توی یه سری موضوعا بیشتر بکنیم. خب اینو داشته باشین کنار. فرآیند چربی سوزی به این صورته که شمایی که پهلو داری همچین مثلا درصد چربیت هست 32%. خب این 32% چربیه باید وارد مدار چربی سوزی بشی با رژیم و اون داستانایی که تو فیلم ها دیگه گفتم که میری میبینیش حتما. وارد مدار چربی سوزی میشی، اتفاقی که میفته این 32% چربیه میشه 31%، 30%، ماه بعدش میشه 28%، 25%، 24%. این درصده از کل بدن کم میشه. اون 4 گرم چربی هم که تو صورته اونم کم میشه. پس چربی سوزی موضعی اتفاق نمیفته. شما باید انقدر ادامه بدین این روندو و درصد چربیتون رو کاهش بدین که اون چربی های انباشته‌ای که توی پهلو هم بیشتره اونا هم به یه حد مطلوب برسه. باور غلطی که اینجا هست اینه که من میخوام اون قسمتی که بیشتر چربی دارم و بیشتر چربی سوزی داشته باشم. ببین این تا یه حدی ممکنه ولی خیلی خیلی کمه اثرش. یه سری چربیایی وجود داره مثلا مثل سلولیت ها. خب جریان خون توی این بافت خیلی کمه. حالا ماساژ میتونه کمک بکنه جریان خون توی این بافت بیشتر بشه.
یا یه سری حرکات میتونن کمک بکنن جریان خون توی اون قسمت بیشتر بشه. اگر شما رژیم نداشته باشی، شرایط کسر کالری نداشته باشی، اون بیس کار درست نباشه، اصلا چربی تن تو مدار مصرف قرار نگیره، بیشتر شدن خون توی اون موضع هیچ سودی نداره. این خونه میره اونجا میبینه هیچ خبری نیست، برمیگرده. باید چربی تو مدار باشه که جریان خون اونجا بیشتر میشه، یه نتیجه ای داشته باشه. پس ماساژ میتونه مؤثر باشه، اما به عنوان یک کاتالیزور، یعنی یک عامل کمک کننده، یک عامل سرعت دهنده. نه اینکه از این ور کیک خامه‌ای تو میخوری، از اون ور میری ماساژ لاغری میگیری. خب این هیچ تأثیری نداره، یعنی اصلا هیچ تأثیری نداره ها. قبل از اینکه بریم باور غلط بعدی رو بگیم، باور غلط چهارم، دوستایی که این ویدیو رو تازه دارن میبینن زحمت بکشین یه دکمش سابسکرایب بکنید، زنگوله هم بزنید، مطالب بعدی رو از دست ندین و این هرسایی که من میخورم باید به یه جایی برسه. به هر حال آقا من میخوام سیکس پک در بیارم. خب تا اینجاش اوکیه، خوبه، سیکس پک میخوای در بیاری، خیلی خوبه، اما نمیخوام رژیم غذایی داشته باشم. خب ببین اتفاقی که میفته، سیکس پک توی این یه ویدیویی گفتم اینو که سیکس پک چیه؟ عضلات شبکه شکمیه که روش یه لایه‌ای از چربی برای محافظت از این، برای جلوگیری از دید نامحرمان ایجاد شده. خب حالا شما این چربیه رو میخوای از بین ببری که شکم دیده بشه دیگه، درسته؟ خب یعنی این عضلات شکمه میخواد شفافتر دیده بشه. هر چی حرکت شکم بزنی فقط این عضلات قوام پیدا میکنن. اون چربی شکمه سر جاش هست، این لایه سر جاش هست. این لایه رو باید چه کار بکنی؟ باید شرایط کسر کالری، دوباره برگشتیم به رژیم، هر چی میگیم دوباره برمیگردیم به رژیم. باید شرایط کسر کالری رو برقرار کنی، رژیمت رو ردیف بکنی تا از چربی تنت کم بشه. همینجور که چربی کم میشه، این لایه بین چربی و عضله کمتر میشه، این عضلات دیده میشن. پس با شکم زدن به تنهایی به جایی نمیرسی. شکمتو بزن، عضلاتو قوام بده، اما میخوای سیکس پکت معلوم باشه باید رژیم غذایی داشته باشی که چربی تنت کم بشه و این سیکس پک معلوم بشه. پس اینا بودن باورهای غلط. بسکتبال قد بلند میکنه و بدنسازی قد میسوزونه و نمیدونم سیکس پک باید شکم روزی 3000 تا بزنم و پهلوها میخوام آب کنم بایستی نمیدونم این حرکت رو بزنم و نه، این خبرها نیست. اینجوری بود که باستون گفتم. خب امیدوارم که خستتون نکرده باشم. ممنونم که توی این ویدیو همراه من بودین و حمایت دیگه یادتون نره دیگه. در پناه ورزش سالم و تندرست باشید.